چه بر سر ورزش ایران اومده در طول این سالها؟ من خیلی کوتاه بگم چون خانم ولی‌اغلی خیلی قشنگ بهش اشاره کرد. در 15 سال اول ورزش بانوان حذف شد در کل ایران و به محاق کشیده شد. از 1370 اولین دوره بازی‌های کشورهای اسلامی که ایران و دختر هاشمی رفسنجانی فائزه هاشمی در اصفهان در مرداد ماه آغاز کرد تا دهه در واقع 80 سال گذشته از اون المپیک 1996 که خانم فریما در به عنوان پرچم‌دار ازش استفاده کردن، ولی تا 1980 ورزش ایران به صورت زیرزمینی در اومد، مقداری بهش بیشتر فضا دادن، بازم در محاق کشیده شده بود و مسابقات برون مرزی چندانی نبود. از 1180 در این دو دهه وقتی که جمهوری اسلامی متوجه شد که از ورزش سودهایی میتونه ببره، از همون جام جهانی 98 در همه چیز مسلط شد سپاه و ورزش بانوان رو هم به عنوان یک پرچمی برای نشون دادن مساوات و برابری و همه چیز آرومه در کشور ازش استفاده کرد. ولی بسیاری از ورزشکارا همون موقع اومدن بیرون در پس از انقلاب و خصوصا تو همین دو دهه تمام ژیمناستکارای ایران دخترها اومدن بیرون، مثل خانم مثلا مهتاب یادگاری، سارا خسروی، مثل مژگان تاجیک، اینا اومدن بیرون. مبینا مینا علیزاده، فامیلی علیزاده، کیمیا علیزاده، مینا علیزاده 1188 قایقران اومد بیرون، راحل آسمانی 2016 ریو جزء تیم پناهنده ها بود، تکواندو کار مسابقه داد، اتفاقا الان تو پاریس در کنار ناهید کیانی هم عکس هم انداخت و خانم سایی. میخوام بهت بگم که تمام این ورزشکارانی که اومدن بیرون، خانم یکتا جمالی اشاره کرد، تمام تیم پناهنده هایی که ایران داره، دینا پوریونس تکواندو کار تیم ملی ایران بوده که جزو پناهنده ها الان توی جزو این 14 نفر دارن مسابقه میدن. ورزش ایران با تمام مشکلاتی که داشته برای همه ورزشکارا، مثل هم آقای رضا علیپور سنگنورد ایران که میگه من توی دخمه دارم تمرین میکنم، به غیر از اون برای بانوان دوچندان بوده. مسئله حجاب اجباری بوده، مسئله سوء استفاده های مختلفی که توی نهادهای مختلف، لایه های مختلف نظام برای اونها ایجاد کردن، در فدراسیون های مختلف فشار بر اونها در واقع دوچندان بوده. یه سری از ورزشکارا و یه سری از ورزشا هستن که نور چشمی بودن، در کنارشون بودن و حرفی که اونها خواستن زدن، به ساز حکومت رقصیدن، برای اونها مشکل چندانی نبوده. حتی همون اونام که وقتی که برگشتن و حمایت کردن مثلا از مردم از اعتراضات سراسری، اونها هم به بند کشیده شدن، اونها هم به محاق کشیده شدن، اسپانسرشیپ ازشون گرفته شد. میخوام بهت بگم که ورزش برای بانوان حرام بوده در نظام جمهوری اسلامی. تو این 20 سال تلاش کردن نشون بدن که همه چیز درسته و اغلب پرچمداران ایرانی رو در المپیک بازی آسیای بانوان ایران انتخاب میکردن، به غیر از این دوره که مجبور کرده کمیته ملی المپیک که حتما در 33مین دوره باید یک پرچمدار زن و یک پرچمدار مرد باشه. و همونطور که حالا استاد ادیبزاده بهش اشاره کرد، این المپیک بانوان بود و 50% ورزشکارانش همه زنان تشکیل میدادن. ولی کلا برای جمهوری اسلامی یک چیز مسئله مکروهی بود برای جمهوری اسلامی ورزش زنان، هم نمیتونستن نداشته باشن هم داشتنش براشون خیلی سخته، برای همین که هیچی نشون نمیدن. حالا مثلا تکواندو رو نشون میدن، هاکی رو یخی که همه بدن پوشیده است نشون میدن، اما فوتبال زنان نشون نمیدن، والیبال نشون نمیدن، شنا که اصلا غیر ممکنه، ژیمناستیک که اصلا حرامه. و همین الان یکی از مدرسین حوزه علمیه گفته که چرا باید لگد بنزن، لگد حتی شمشیر بازی که بر اسلام بهش نمیدونم خیلی توصیه شده برای زنان حرام در جنگ، چرا باید بیان لگد بنزن، این کار احمقانه رو انجام بدن. این نظر طالبانی عده‌ای هستش که هنوز ورزش ایران در اختیارشون هست.